سلام دوستان، اینجا بازار روز خرمشهر هست، بازار میوه و تره بار که نزدیک چهارراه مطهری قرار داره. اینجا پارکینگ بازار هست و اینم ورودی بازار روز خرمشهر. خرمشهر 2 تا بازار میوه و تره بار داره. یکیشون بازار روز هستش که الان اینجا هستیم و یکی هم بازار صفا که من قبلا در موردش ویدیو درست کردم. اگه دوست داشتین میتونید اون ویدیو رو هم ببینید. الان چون فصل تابستون هست، خرما به وفور اینجا پیدا میشه. مردم خرمشهر مایحتاج روزانه‌شون رو از اینجا تهیه میکنن. دوستان، من میخواستم نظر خودم رو راجع به این بازار بگم، ولی ترجیح میدم نظرات شما رو بشنوم. ممنون میشم تا آخر این ویدیو با من همراه باشید و نظرات خودتون رو در مورد این بازار و فضاش برای من کامنت کنید. منتظر کامنت شما هستم. Perfect. شم نه خودم نه خانم چون بچه چون مادرم شام نظری نخورد. سلام، خوبی؟ خوب هستین؟ این چیه میشه معرفی کنین؟ بامیه است؟ بامیه برای خورشت. برای چه خورشتی؟ خورشت گوشت. آها، خوشمزه میشه. خوشمزه میشه. قیمتش چقدر؟ کیلو چنده؟ قیمتش 110 تومان. 110 تومان. دست شما درد نکنه. خواهش میکنم عزیز. زنده باشی. دست نبود نمورد. شما فروشنده این؟ این ماهی چیه؟ عذر میخوام. ماه قزل هم هست. قزله؟ قزل آلا. قزل آلا. قزل سبزوار. این قزل جنوبه. این شهر کردیه. شهر کرده. قیمتشو میشه بفرمایید؟ شرمنده قیمتشو میشه بفرمایید؟ امروز یکم اومد بالا. اشکال نداره، فقط قیمتش قیمت امروز 80 تومنه. این 80 ها؟ آره. این چیه؟ ماهی سارمه. صافی.
صافی چنده؟ صافی اصلا کلا تو بازار نیست، داریم 45 بفروشیم. اینو گفتین چند فاصله خواهی تو اینستا بذاری؟ میوه درجه یک میوه شفتالو اوه شفتالو دلاري دي السيم كارد مبوشي يا خالي جارة سيفتوني وكيان جروب وانت خبرها سدا وسيما شام خرماي دكان هنا دكان سويس مثلا دكان بأمريكا دكان صوب إسفهان حبيبي لوم درجه یک لوم حامو درجه یک لیمون لیمو ترشاب دار آقا لیمو میاسن لیمون درجه یک در کیلو يلا يا حراج ما يلوم جاهز ما يلوم قس حراج ما يلوم قس حراج یکم این خربزه مشهدیه.